راست خیابون رو رفتم یه توضیح راجع به وضعیت منطقه بهتون دادم. یکی از چیزایی که تو مشهد حالا مشهد قدیم یعنی مشهد دهه 30 اولا ببینید 30 نیمه اول قرن 14 نقشه‌ها این چیز به اسم گوده. نقشه‌ها لغت گود زیاد استفاده شده و هنوز هم تو مشهد داریم. نمونه بارزش رو منطقه 5، نمونه بارزش 4 راه 3 راه کاشانی یا 3 راه شاه عباس که هنوز رده پای گودها هست، یا انتهای سرشور. گود حالا به این معناست گود به این معناست که زمینی که نسبت به اطرافش حالا ارتفاع کمتری داره، معمولاً خاک اون زمین رو یا در حول و حوش خندق شهر برای خندق سابق کندن، یا خدمت شما عرض کنم فضاهایی هستش که کنارش کوره آجرپزی بوده و بر اساس اون ایجاد شده. تقریبا از 16-17 گود شناسایی شده مشهد 5 تاش مال زابلی هاست، 3 تاش مال عرب هاست، 2 تاش مال قاینی هاست و گروه های قومی مختلفی که هر کدوم به دلیلی معینی دقیقا شما با خوندن به اصطلاح یعنی آشنایی با گودها سیرهای مهاجرتی مشهد رو هم تا اندازه درک. چه گروه های قومی بیشتر گروه های قومی که لحاظ مالی در مضیقه بودند، یعنی به خاطر شرایط خاص اقلیمی که پیش اومده یا شرایط خاص حالا هجومی یا فضایی امکان بودنشون در شهر خودشون نبوده و گروهی مهاجرت کردن با کمترین امکانات مهاجرت کردن رو تو مشهد پیدا میکنید. با توجه به اینکه اگه نقشه مثلا دوران قاجار داشته باشید این گودا وجود نداره اونجا، یعنی حد فاصله این 100 سالم بین 1250 تا 1350 اینها دور مهاجرت 60-70 ساله اینا مهاجرت میکنن و میان. این کلیت بحث گودها آورد اینجا آخر این کوچه یکی از گودهای زابلی، یعنی این منطقه الان گود زابلی های به اصطلاح خیابان سرخس یا گود زابلی های پایین خیابونه. برید جلوتر اختلاف ارتفاع رو با حاشیه کاملا درک میکنید و میتونید فضای ذهنی ایجاد کنید. من میگم حتی قطعه‌های خونه ها هم دقت کنید نسبت باقیه این راسته قطعه‌های کوچکتری داره خیلی، حتی لحاظ مسائلی و حتی اینایی که به اصطلاح امروزی ساختن باز ضعیف‌تر نسبت به باقی منطقه. البته سیستانی بگیم بهتره تا زابلی، چون سیستانی خودش قومیت جداست. دقیقاً نگاه کنید، من اینکه سیستانی یا زابلی عنوان دارم میگم بهتون. آره چون عنوان اون گود در نقشه مشهد گود زابلی هاست نه گود سیستانی ها. این رو هم در نظر بگیر. اگر اونجا بخوایم نگاه کنیم باید بگردیم به اینا مال ضحکن مال نمیدونم، من میگم قومیت اما کلی. ما چیزی که داریم زمانی رو حرف میزنیم، از اون نقشه داریم حرف میزنیم. اون نقشه داره گود زابلی ها به من ربطی نداره که این زابلی ها از خاشن یا از سرندجن. خب اون گودیه که با اون افعاش معمولا زابلی به سیستانی میگن. آره
این گود زاولی هاست. اینجا وسط گوده. خب اینجا نوشته به خاطر فروش مواد پلوب شده.